سلام دوستا، خوش آمدین به شنیدن داستان. اگر بار اولتان است که شنونده داستان از چینل ما هستین، پس حتما چینل ما را سابسکرایب و ویدیو را لایک کنین. داستانی که امروز به خوانش میگیرم داستان یک دختر خانم است که قربانی تجاوز بوده. او در سن 7 سالگی مورد تجاوز قرار میگیره و خاطرات خیلی تلخ از آن شب وحشتناک داره. شما را دعوت میکنم برای جزئیات داستان و ادامه ویدیو. دستش که زیر لباسم رفت میدانستم چیزی غلط است، اما کوچکتر از آن بودم که بدانم چه چیزی و چرا. هنوز 7 سال نشده بودم که مرد جوانی از اقوام به هوای دیدن منظره تهران در یک مهمانی خانوادگی به پشت بامم برد و به من تجاوز کرد. هیچ کدام از آن لحظات درد و تحقیر بعد از 30 سال از خاطرم نرفته. اما پررنگ‌ترین خاطرم سوالی بود که دائم در ذهنم تکرار می شد. چرا؟ سوالی که هنوز هم پاسخش را نیافتم. از تجاوز بدتر اما شماتت بزرگترها بود کسانی که سعی کردند در میانه آن مهمانی موضوع را مخفی کنند و مرا برای رفتن با او به پشت بام دعوا کردند. یا برای لباسی که تنم بود، لباسم پیراهنی صورتی با دامن چیندار بود که داییم سوغات آورده بود. آن لباس را جلوی چشمانم دور انداختند. هرگز نفهمیدم چرا. آن مرد بعدها با یک ازدواج فامیلی نسبت نزدیکتر یافت و من مجبور بودم به مناسبت‌های مختلف او را ملاقات کنم. در هر ملاقات عرق می کردم، صدایم می لرزید و دوباره احساس می کردم که کثیف شدم. هر بار در طی سالهای طولانی این حس کثیف بودن تنم در من زنده می شد. از آن روز که به واسطه یک هوس از دوران کودکی خارج شدم 30 سال می گذرد و من همچنان با عوارض آن دست و پنجه نرم می کنم. هنوز هم اگر در محیط عمومی دست غریبه به تنم بخورد، تمامی آن لحظات دوباره برایم تکرار می شود. هرگز با رفتن به آرایشگاه یا ماساژ گرفتن کنار نیامدم، چون از هر گونه لمس شدن توسط غریبه ها پرهیز می کنم. سال هاست که در هیچ محیط عمومی چشمانم را نبستم، چون آن شب او ازم می خواست تا چشمانم را ببندم. اگر جای چیزی در مورد تجاوز یا تعرض قرار گرفتن کسی دیگری بخوانم، حتی به حمام می روم و دیوانوار خودم را می شویم. برای مدت‌های طولانی به روانشناس و روانپزشک و مشاور مراجعه کردم. تراپی شدم، دارو خوردم، اما هنوز هم در روابطم با آدم‌ها نمی‌توانم نرمال رفتار کنم. انگار که از سیاره دیگری به زندگی زمینیان می‌نگرم. سیاره مورد تجاوز قرار گرفته ها. حاصل سالها تداوی اما این بود که بتوانم در مورد اتفاقی که افتاده بود صحبت کنم. سرم را بالا بگیرم و از این که مورد تجاوز قرار گرفتم صحبت کنم. مخاطبینم سالها پس از شنیدن این داستان به چشم یک هرزه به من می نگریستند. می شنیدم در پشت سرم چیها می گویند. یا در بهترین شرایط فکر می کردند که دروغ می گویم. آن روزها هیچ قربانی تجاوز یا تعرض روایتش را نقل نمی کرد، چون اسباب سرشکستگی بود. چند سالی است که اما وضع بهتر شده. دیگر یک قربانی تجاوز یا تعرض مجرم نیست. هرچند که همچنان در چشم مخاطبین اگر سرزنش نه حداقل ترحم میبینم، اما در قامت یک قربانی که برای شکستن تابوهای مربوط به تجاوز و گفتن تجربه دردناکم ادامه میدهم. تغییر نگریش نسبت به قربانیان تجاوز و تعرض محصول تلاش همگی ماست که قربانی بودیم، اما زندگی در نقش قربانی تا آخر عمر را نپذیرفتیم. تک تک تلاش کردیم تا این دیوار غیر منصفانه را فرو بریزیم. اگرچه یک آرزوی بزرگ بر دلم ماند تا زمانی که ایران بودم جسارت این که در چشمان متجاوزم نگاه کنم، به او بگویم لحظه به لحظه اش را به خاطر می آورم را نیافتم. خروج اجباری از ایران نیز باعث شد حسرت دیدن چشمانش شاید برای ابد بر دلم بماند. داستان اما به صرف روایت مورد تجاوز قرار گرفتم. خاتمه نمی‌یابد. یک سر این روایت یعنی من پس از سالها تلاش توانستم از آنچه بر سرم گذشته بود بگویم یا بنویسم. سر دیگرش اما بی‌هویت باقی ماند. در بهترین حالت تا امروز در مورد نسبتش توانستم با دوستان نزدیکم صحبت کنم. گویی او اسمی ندارد. هنوز هم نمیخواهم یا نمیتوانم اسمش را بر زبان بیاورم.
میدانم دلایل مانند این که او یک همسر است، یک پدر است، عمو و دایی است، دلایل قابل قبولی برای مخفی نگه داشتن هویتش نیست. این فرد متجاوز است که باید نگران تاثیر عملش بر اطرافیانش باشد، نه قربانی تجاوز. اما باز هم چیزی مرا به سکوت وامی دارد، چیزی که برغم آن که این یادداشت را نوشتم تا برای اولین بار هویت متجاوزم را افشا کنم، باز هم از گفتن نامش برحذر می دارم. شاید روزی دیگر در یادداشت دیگر جسارتش را یافتم. دوستای عزیز، یام بود پایان داستان. شما هم میتونید نظریاتتان راجع به داستان در قسمت کامنت بنویسید. خوشحال میشیم. برای حمایت از ما چینل ما را سابسکرایب و ویدیو را لایک کنید. تا داستان بعدی، خدا نگهدار.